اگر بخوام به سمت جلو حرکت کنم، باید پاهام قدرت حرکت کردن به سمت جلو رو داشته باشه. اگر بخوام چیز سنگینی رو از زمین بلند کنم، دستام باید قدرتش رو داشته باشه. اگر بخوام زندگیمو تغییر بدم، باید قانون زندگی و قدرتمند شدن رو یاد بگیرم و در این ویدیو قصد داریم قوانین قدرتمند شدن رو از زبان رابرت گرین با همدیگه بشنویم و بررسی کنیم. قانون اول: هرگز از بالادستان خود پیشی نگیرید. اجازه دهید رئیس‌های شما همیشه احساس برتری داشته باشند. برای تحت تأثیر قرار دادن و شاد کردن آنها هرگز هوش خود را مطرح نکرده و ضد آنها رفتار نکنید. زیرا این رفتار به معنی الغای ترس و ناامنی است. بگذارید باهوشتر از آنچه هستند نمایان شوند تا بتوانید قلعه‌های قدرت را فتح کنید. قانون شماره 2: هرگز به دوستان خود اعتماد زیادی نداشته باشید. یاد بگیرید چگونه از دشمنتان استفاده کنید. مراقب دوستان خود باشید. آنها به سرعت به شما خیانت می کنند، زیرا حسادتشان به سادگی برانگیخته می شود و ظالم و فاسد می شوند. اما اگر دشمنی قدیمی را اجیر کنید، از یک دوست وفادارتر است، زیرا چیز زیادتری برای اثبات کردن دارد. در حقیقت از دوستانتان بیشتر بترسید تا از دشمنانتان و اگر دشمنی ندارید راهی برای آن بیابید. قانون شماره 3: اهدافتان را پنهان سازید. با فاش نکردن هدف اصلی خود دیگران را بی اطلاع و گنگ نگه دارید. اگر سرنخی از برنامه شما نداشته باشند نمی توانند آماده دفاع شوند. تا اندازه ممکن گمراهشان کنید. آنگاه زمانی که به هدفتان پی ببرند برای هر گونه اقدامی دیر شده است. قانون شماره 4: همیشه کمتر از اندازه نیاز سخن بگویید. زمانی که می‌کوشید دیگران را با کلمه ها تحت تاثیر قرار دهید، هر اندازه بیشتر بگویید معمولی تر به نظر می رسید و کنترل کمتری بر سخنان خود دارید. ولی اگر درباره موضوعی پیش پا افتاده صحبت کنید و آن را مبهم، بی‌پایان و رمزآلود نشان دهید، مطلبی نو به نظر می رسد. افراد قدرتمند با کمگویی بر دیگران تأثیر می‌گذارند. زیادگویی بیان حرف‌های احمقانه را به دنبال دارد. قانون شماره 5: شهرت مهم است. با زندگیتان از آن محافظت کنید. شهرت اساس قدرت است. تنها با شهرت می توانید در دیگران وحشت ایجاد کرده و پیروز شوید. اما وقتی شهرت به دست آید، شما حساس شده و از هر سو مورد تهاجم قرار می گیرید. شهرت خود را غیر قابل حمله سازید. همیشه حواستان به حمله های نهفته باشد و پیش از روی دادن آنها را خنثی کنید. در ضمن بیاموزید که چگونه با رخنه در شهرت دشمنان آنها را خراب کنید. آنگاه در گوشه ایستاده و بنگرید که چگونه با نظرهای مردم سرکوب می شوند. قانون شماره 6: به هر قیمتی جلب توجه کنید. هر چیزی از روی ظاهر قضاوت می شود. نادیدنی به حساب نمی آید. نباید در شلوغی گم شوید، زیرا به فراموشی سپرده می شوید. ممتاز باشید. به هر قیمتی برجسته باشید و با داشتن ظاهری بزرگتر، رنگیتر و رمزآلودتر از مردم عادی و ترسو در مرکز توجه باشید. قانون شماره 7: دیگران را برای انجام دادن کار خود اجیر کنید، اما اعتبار همیشه به نام شما باشد. از هوش، دانش و تلاش دیگران برای پیشبرد هدف خود استفاده کنید. با این کار نه تنها زمان و انرژی ارزشمندتان ذخیره شده، بلکه حاله خداگونه از کفایت و سرعت نصیبتان می شود. در پایان کار افراد کمکی فراموش شده و شما در یادها میمانید. هرگز کاری را که دیگران میتوانند برای شما انجام دهند خود انجام ندهید. قانون شماره 8: دیگران را وادار سازید به سوی شما بیایند. اگر لازم شد از طعمه استفاده کنید. وقتی دیگران را مجبور به انجام دادن کاری کنید، شما کنترل کننده هستید. بهتر است رقیب را وادار سازید به سوی شما بیاید و از طرح در حال اجرای خود دست بکشد.
او را با کسب سود باور نکردنی وسوسه کرده و آنگاه به وی حمله کنید. برگ برنده در دستان شماست. قانون شماره 9. با رفتارتان پیروزی را کسب کنید، نه با بحث و جدل. پیروزی‌های لحظه‌ای که در ظاهر کسب کرده اید البته با بحث و جدل در اصل پیروزی‌های گرانی هستند. آزردگی و دلگیری حاصل از آنها قوی‌تر بوده و از هر تغییر عقیده‌ای ماندگارتر خواهند بود. اگر با رفتارتان بدون بیان هیچ حرفی بتوانید موافقت دیگران را کسب کنید و آنها با شما هم عقیده شوند، پیروزی قدرتمندی خواهید داشت. پس توضیح ندهید، در عمل نشان دهید. قانون شماره 10. تأثیرگذاری. از انسان‌های ناراحت و بدشانس دوری کنید. بدبختی دیگران ممکن است باعث مرگ شما شود. وضعیت‌های روحی مانند بیماری‌های سرایت پذیر هستند و روی شما تأثیر می‌گذارند. شاید احساس می‌کنید غریقی را نجات می‌دهید، اما در واقع به بدبخت شدن خود سرعت می‌بخشید. افراد بدبخت گاهی بدبختی را به سوی خود می‌کشند، پس می‌توانند بدبختی را به سوی شما هم بکشند. با افراد شاد و خوشبخت دوستی کنید. قانون شماره 11. دیگران را وابسته به خود نگه دارید. برای کسب استقلال و وابسته نبودن همیشه باید از سوی دیگران خواسته شوید و آنها به شما نیاز داشته باشند. هر اندازه وابستگی آنها به شما بیشتر باشد، آزادی و استقلال بیشتری خواهید داشت. آنها باید برای شادی و خوشبختی به شما وابسته باشند تا چیزی برای ترسیدن نداشته باشید. هرگز تا اندازه‌ای به آنها یاد ندهید که بتوانند بدون شما به شادی برسند. قانون شماره 12. با صداقت و سخاوت انتخاب قربانی خود را خلع سلاح کنید. حرکتی بی‌ریا و صادقانه چندین حرکت ریاکارانه را پوشش می‌دهد. دست و دلبازی در سخاوت و صداقت حتی مشکوک‌ترین افراد را خلع سلاح می‌سازد. زمانی که با صداقت انتخابی خود زره دشمنان را سوراخ کردید، می‌توانید آنگونه که می‌خواهید فریبشان دهید. یک هدیه بجا مانند اسب تروا نیز نتیجه همسانی دارد. قانون شماره 13. وقتی تقاضای کمک دارید، خواسته شما به نفع دیگران باشد، نه از روی حق شناسی و سخاوت آنها. اگر از دوستی کمک می‌خواهید، سعی نکنید رفتارهای خوب و کمک گذشته خود را به وی یادآوری کنید. او راهی برای نادیده گرفتن شما می‌یابد. در عوض خواسته خود را روشن مطرح کنید یا در رابطه دوستی به مطلبی اشاره کنید که برایش سودمند باشد. وقتی بفهمد کمک کردن به شما برایش سودمند است، با اشتیاق به شما پاسخ خواهد داد. قانون شماره 14. خود را یک دوست جا بزنید، مانند یک جاسوس عمل کنید. آگاهی داشتن از رقیب بسیار مهم است. برای جمع‌آوری اطلاعات با ارزش که شما را یک گام جلوتر ببرد، از جاسوسان استفاده کنید و بهتر از خودتان جاسوسی کنید. بیاموزید در روابط اجتماعی مؤدبانه و دقیق باشید. با پرسش‌های غیر مستقیم نقاط ضعف و اهداف دیگران مشخص می‌شود. هر موقعیتی شانسی برای جاسوسی هنرمندانه به شمار می‌آید. قانون شماره 15. دشمن خود را به طور کامل نابود کنید. از زمان حضرت موسی حاکمان بزرگ آموختند که دشمن ترسو باید به طور کامل از بین برود. گاهی به سختی این درس را آموختند. اگر چوب نیمه سوزی روشن بماند، مهم نیست که چه اندازه روشناییش کم است. سرانجام آتش شعله‌ور می شود. با باز ایستادن در نیمه راه خسارت بیشتری نصیبتان می شود. دشمن تجدید قوا خواهد کرد و در پی انتقام جویی برمی آید. نه تنها جسم دشمن بلکه روحش را نیز نابود کنید. قانون شماره 16. برای بالا بردن احترام و نیکنامی غایب شوید. رواج زیاد باعث کاهش قیمت می شود. هر اندازه دیگران شما را بیشتر ببینند و از شما بیشتر بشنوند، باعث عادی شدن شما می شود.
اگر حضورتان در گروهی ثابت شده است، کناره‌گیری کوتاه مدت شما باعث می شود موضوع بحث شوید و حتی احترام بیشتری نصیبتان می شود. باید زمان ترک را به درستی تشخیص دهید، با نبودتان ارزش خود را بالا ببرید. قانون شماره 17: دیگران را در وضعیت ترس قرار دهید و فضایی پیشبینی ناپذیر بیافرینید. انسان‌ها موجوداتی هستند که به گونه‌ای سیری ناپذیر عادت دارند با رفتارهای دیگران آشنا شوند. قابل پیشبینی بودن شما به آنها حس کنترل می‌بخشد. پس پیشبینی ناپذیر باشید و ابتکار عمل را به دست بگیرید. رفتاری که در ظاهر بی‌ثبات و بی‌هدف باشد، تعادل آنها را برهم زده و برای تفسیر حرکت‌های شما خود را بیشتر مطرح می‌سازند. در محدوده گسترده‌تر این راهبرد ترس‌آور و مهیب است. قانون شماره 18: برای محافظت از خود به قلعه پناه نبرید. تنهایی خطرناک است. دنیا خطرناک است و دشمنان همه جا در کمین نشستند. همه باید از خودشان مراقبت کنند. قلعه امن‌ترین مکان به نظر می رسد، اما تنهایی بیش از محافظت شما را با خطرها روبرو می سازد. باعث می شود از خبرهای با ارزش دور بمانید و شما را هدفی آشکار و آسان می سازد. بهتر است در میان مردم بمانید، با آنها قاطی شوید و یارانی بیابید. در میان جمعیت از دشمنانتان در امان هستید. قانون شماره 19: طرف مقابل خود را بشناسید. فردی را به اشتباه خشمگین نسازید. انسان‌های گوناگونی در دنیا وجود دارند و نمی‌توانید تصور کنید که واکنش آنها نسبت به راهبردهای شما همسان باشد. با فریفتن یا برتری یافتن بر برخی باعث می‌شوید که بقیه زندگیشان را به انتقام گیری از شما بگذرانند. آنها گرگ‌هایی هستند در لباس بره. پس بهتر است قربانیان یا حریفان خود را با دقت انتخاب کنید و هرگز فردی را به اشتباه خشمگین نساخته و فریب ندهید. قانون شماره 20: درباره هیچ کس قاطعانه نظر ندهید. هرگز به کسی پایبند نشوید. فردی که همیشه به سرعت از دیگران طرفداری می کند احمق است. هرگز طرف کسی را نگیرید، فقط خودتان باشید. با حفظ استقلال خود از دیگران بالاتر قرار گرفته، دیگران را علیه هم تحریک کرده و وادارشان کنید از شما پیروی کنند. قانون شماره 21: برای گیر انداختن یک احمق باید احمق به نظر برسید. هیچ فردی دوست ندارد از فرد کناری خود احمق‌تر به نظر برسد. پس باید قربانیان را باهوش جلوه دهید، به گونه‌ای که نه تنها حس کنند باهوش هستند، بلکه فکر کنند از شما باهوش‌ترند. زمانی که متقاعد شدند به انگیزه‌های پنهان شما شک نخواهند کرد. قانون شماره 22: از شیوه تسلیم استفاده کنید. ضعف را به قدرت تبدیل سازید. زمانی که نسبت به رقیب ضعیفتر هستید، برای افتخار نجنگید. راه کنش تسلیم را برگزینید. تسلیم شدن و واگذاری زمان بازسازی و تجدید قوا را از آن شما می سازد. باعث می شود در این زمان فرد پیروز را عذاب داده و برنجانید و منتظر بمانید تا قدرتش کاهش یابد. اجازه ندهید با جنگیدن و پیروزی بر شما لذت ببرد. خودتان تسلیم شوید. با این کار او را عصبانی و ناراحت می سازید. تسلیم را ابزاری برای دستیابی به قدرت بدانید. قانون شماره 23: بر قدرت‌هایتان متمرکز شوید. با متمرکز کردن نیروها و انرژی خود در قوی‌ترین جایگاهشان آنها را ذخیره کنید. با یافتن یک معدن پربار و حفر بیشتر آن نسبت به زمانی که از یک معدن کم عمق به معدن کم عمق دیگری بروید و هر بار شکست بخورید، بیشتر نصیبتان می شود. زمانی که برای بالا بردن خود به دنبال سرچشمه‌های قدرت هستید، دنبال سرچشمه‌ای ثابت و همیشگی باشید. گاو فربه‌ای برای دوشیدن در سالهای آتی.
قانون شماره 24. مانند یک درباری کامل باشید. در دنیایی که همه پیرامون قدرت و چالاکی سیاسی می‌گردند، درباری کامل رشد می‌کند. او هنر غیر مستقیم بودن را هدایت می‌کند، او چاپلوسی می‌کند و پشتیبانی بالادستان را جلب می‌کند و قدرتش را غیر مستقیم و با وقار به دیگران ابراز می‌کند. قانون‌های درباری را بیاموزید و اجرا کنید. آنجا هیچ محدودیتی در پیشرفت و بالا رفتن شما موجود نخواهد بود. قانون شماره 25. از نو خود را خلق کنید. نقش‌های تحمیلی از سوی جامعه را نپذیرید و با آفریدن هویت جدید خود را بازسازی کنید. شخصیتی که توجه‌ها را جلب کرده و اطرافیان را خسته نسازد. خالق تصویر خود باشید و اجازه ندهید دیگران آن را برای شما تعیین کنند. حیله‌های هیجان انگیزی را در فعالیت‌ها و حضور عمومی خود بگنجانید. با این شیوه قدرت شما افزایش یافته و شخصیت شما فراتر از زندگی به نظر می‌رسد. قانون شماره 26. دست‌های خود را پاکیزه نگه دارید. باید از نظر لیاقت و شهروندی انسان کاملی به نظر برسید. دست‌های شما هرگز نباید به اشتباه‌ها و رفتارهای زشت آلوده شوند. برای پاکسازی نقش خود با استفاده از دیگران به عنوان سپر بلا ظاهری کاملاً پاک داشته باشید. قانون شماره 27. با تحریک نیازهای مردم آنها باور می‌کنند که از پیروان سبکی خاص هستند. مردم میل زیادی در باور کردن و پذیرفتن هر چیزی دارند. با ارائه یک دلیل و شیوهی نو برای دنبال روی کانون مرکز توجه آنها باشید. سخنان مبهم ولی امیدبخش به زبان آورید. مشتاقانه به عقلانی بودن حرفها و اندیشه های روشن تأکید کنید و به مربیان خود آداب جدیدی بیاموزید تا اجرا کنند و به خاطر شما قربانی دهند. در نبود شیوهی منسجم و دلایل قوی، سازوکار اعتقادی جدید شما قدرتی ناگفتنی به همراه دارد. قانون شماره 28. با شجاعت اقدام کنید. اگر از روش کاری مطمئن نیستید، در انجام دادن آن اقدام نکنید. شک و تردید شما رفتارتان را تحت تاثیر قرار می دهد. ترسو بودن خطرناک است. بهتر است با شجاعت وارد شوید. هر خطایی که با بیباکی مرتکب شوید، با بیباکی بیشتری اصلاح می شود. همه فرد شجاع را تحسین می کنند. کسی به یک ترسو افتخار نمی کند. قانون شماره 29. تا پایان راه نقشه را طراحی کنید. پایان همه چیز است. پس تمام راه را تا رسیدن به پایان طراحی کنید. همه پیامدها، موانع و چرخش احتمالی سرنوشت را که شاید تلاش سخت شما را وارونه ساخته و افتخار را از آن دیگران سازد در نظر بگیرید. با برنامه‌ای طراحی شده تا پایان راه در برخورد با موقعیت‌ها نابود نمی‌شوید و زمان بازی ایستادن را می‌دانید. به آرامی سرنوشت را هدایت کنید و با تفکر پیشاپیش آینده را تعیین کنید. قانون شماره 30. کاری کنید که دستاوردهایتان آسان به نظر برسد. کارهای شما باید طبیعی به نظر برسند و به راحتی اجرا شوند. همه تلاش و زحمتی که در کارهای شما وجود دارد و همه ترفندهای هوشمندانه باید پنهان شوند. وقتی تلاش می‌کنید باید آسان باشد، انگار که می‌توانید بیشتر از اینها را نیز انجام دهید. از بیان سختی کار خودداری کنید، زیرا پرسش‌های زیادی به دنبال دارد. ترفندهای خود را به کسی یاد ندهید، آنها علیه شما به کار برده می‌شوند. قانون شماره 31. گزینه‌ها را کنترل کنید، مردم را وادار کنید با کارت‌های قانون‌های شما بازی کنند. بهترین فریب‌ها آنهایی هستند که در ظاهر به طرف مقابل حق انتخاب می‌دهند. قربانیان فکر می‌کنند که همه چیز در کنترلشان است، اما در حقیقت آنها عروسک‌های دستی شما هستند.
به مردم حق انتخاب دهید به گونه‌ای که هر انتخابی که انجام دهند به سود شما باشد. مجبورشان سازید که از بین دو اهریمنی که هر دو در خدمت هدفهای شما هستند انتخاب کنند. آنها را در تنگنا قرار دهید به گونه‌ای که به هر سو برگردند آسیب ببینند. قانون شماره 32: با رویاهای مردم بازی کنید. بیشتر مردم از حقیقت گریزانند، زیرا حقیقت زشت و نامطلوب است. هرگز به سوی حقیقت و واقعیت نروید، مگر اینکه آماده پذیرش خشم حاصل از ناامیدی آن باشید. زندگی به اندازه ناگوار و رنجاور است که اگر کسی بتواند خیال بافی کند و رویاهای خود را مجسم سازد، مانند واحه‌های کوچک بیابان همه به دورش جمع می‌شوند. اشاره به رویاهای افراد قدرت فراوانی را به همراه دارد. قانون شماره 33: نقطه ضعف‌ها را بشناسید. هر کسی نقطه ضعفی دارد، درست مانند راه نفوذ به قلعه. این ضعف به طور معمول گونه‌ای ناامنی است، احساس یا نیازی کنترل ناپذیر یا شاید یک لذت کوچک محرمانه. به هر حال با شناخت آن وسیله شکنجه‌ای در دست دارید که به سود شما تمام می شود. قانون شماره 34: در شیوه خود شاهانه رفتار کنید تا با شما شاهانه رفتار شود. روشی که خود را با آن بیان می کنید نشان دهنده روشی است که می خواهید با شما برخورد شود. رفتاری بی‌ادبانه یا عادی در دراز مدت باعث می شود مردم نسبت به شما با احترام برخورد نکنند، زیرا شاه به خودش احترام می گذارد و چنین حسی را به دیگران القا می کند. با رفتاری شکوهمند و مطمئن به قدرت‌هایتان انگار که سزاوار تاج پادشاهی هستید. قانون شماره 35: ارباب هنر زمانبندی باشید. هرگز خود را فردی شتاب زده نشان ندهید. شتاب نداشتن کنترل شما بر خودتان و همچنین نداشتن کنترل بر زمان را نشان می دهد. همیشه صبورانه رفتار کنید، انگار که در نهایت همه چیز برای شماست. کاراگاه لحظه‌ای درست باشید و روح زمان را ردیابی کنید، گرایش هایی که شما را به قدرت می رساند. بیاموزید در زمان نامناسب عقب بایستید و در زمان مناسب به شدت حمله کنید. قانون شماره 36: از آنچه نمی توانید داشته باشید بیزار شوید. نادیده گرفتنشان بهترین انتقام است. با تایید یک مشکل کوچک به آن اعتبار و موجودیت می بخشید. هرچه بیشتر به دشمن توجه کنید، او را قوی تر می سازید. وقتی می کوشید مشکلی کوچک را برطرف کنید، بدتر و واضح تر دیده می شود. گاهی بهتر است مسائل را به حال خود رها کنید. اگر خواستار چیزی هستید و نمی توانید آن را داشته باشید، نسبت به آن بی‌اعتنا شوید. هر اندازه گرایش کمتری نشان دهید، برتر به نظر می رسید. قانون شماره 37: نمایشی پرجذبه خلق کنید. با توسل به نشانه‌های نمادین و تخیلی، فضای قدرتمند خلق کنید. همه به این وضعیت پاسخ می‌دهند. برای اطرافیان نمایشی پر از تصویرهای جالب و نمادهای درخشان بسازید که حضور شما را بالا میبرند. وقتی افراد شیفته ظاهر میشوند، نمیتوانند به کاری که به راستی انجام میدهید توجه کنند. قانون شماره 38: آنگونه که دوست دارید بیاندیشید، اما مانند دیگران رفتار کنید. اگر برخلاف عصر خود عمل کنید و نظریه‌ها و روش‌های نامعمول و عجیب خود را نمایش دهید، دیگران فکر می‌کنند که شما نیازمند توجه هستید و به آنها با دیدی تحقیرآمیز می‌نگرید. به همین دلیل سعی می‌کنند شما را برای این تحقیر تنبیه کنند. سالم‌ترین روش همجوشی با دیگران و همرنگ شدن با آنهاست. خلاقیت خود را تنها با دوستان شکیبا و افرادی که مطمئن هستید برای خاص بودنتان ارزش قائلند مطرح سازید. قانون شماره 39: برای گرفتن ماهی آب را برهم زنید. خشم و احساسات از نظر کارایی نتیجه معکوس دارند. باید همیشه آرام و هدفمند بمانید و با آرامش خود دشمنانتان را عصبانی کنید. در نتیجه سودی هدفمند کسب خواهید کرد.
توازن دشمنانتان را برهم بریزید. با یافتن شکافی در غرورشان می توانید آرامش آنها را برهم ریخته و رشته ها را نگه دارید. قانون شماره 40: از موارد رایگان دوری کنید. هر چیزی که مجانی به شما پیشنهاد می شود خطرناک است. به طور معمول یا حقه‌ای در آن نهفته است یا پایبندی مخفی به همراه دارد. چیزی ارزشمند است که بهایی برایش پرداخته شود. پرداخت کردن به روش خودتان شما را از دین، جرم و حقه محفوظ می دارد. کار عاقلانه این است که بهای هر چیزی را به طور کامل بپردازید. سخاوتمند باشید و پولتان را جاری سازید، زیرا بخشش نشانه قدرت است. قانون شماره 41: پا در کفش بزرگان نکنید. آنچه ابتدا رخ می دهد همیشه بهتر و اصیلتر از چیزی به نظر می رسد که بعدتر رخ خواهد داد. اگر وارث مرد بزرگی شدید یا والدین مشهوری دارید، باید برای افزایش موفقیت‌های آنها از آنها درخشانتر باشید. در سایه آنها گم نشوید و به آنچه ساخته شما نیست اتکا نکنید. با تغییر روش نام و هویت خود را ثبت کنید. پدر زورگو را کنار بگذارید. به میراث او اهمیت ندهید و به روش خود بدرخشید و قدرت را به دست آورید. قانون شماره 42: با ضربه به چوپان گله پراکنده خواهد شد. مشکل از سوی فردی دو به همزن، خودخواه و فرومایه مغرور ایجاد می شود. اگر به این افراد موقعیت عمل بدهید، دیگران در برابر نفوذشان سر تعظیم فرود می آورند. منتظر نمانید تا مشکل‌های فراوانی برای شما به بار آورند. سعی نکنید با این افراد وارد مذاکره شوید، زیرا این افراد رهایی ناپذیر هستند. آنها را با راندن و تنها گذاشتن خنثی کنید. به سرچشمه مشکل ضربه وارد کنید، گله پراکنده خواهد شد. قانون شماره 43: روی قلب و اندیشه دیگران کار کنید. زورگویی واکنشی را ایجاد می کند که سرانجام به ضرر شما خواهد بود. باید به گونه‌ای آنها را اغفال کنید که به سوی شما حرکت کنند. فردی را که اغفال می کنید، پنجه وفادارتان خواهد شد. روش اغفال این گونه است: روی روانشناسی و ضعف‌های فردیشان وارد عمل شوید. با تحت تاثیر قرار دادن احساسات و بازی با آنهایی که برایشان عزیز هستند یا از آنها می‌ترسند، مقاومتشان را در هم شکنید. اگر اندیشه و قلب دیگران را نادیده بگیرید، تنفرشان از شما بیشتر خواهد شد. قانون شماره 44: خلع اصلاح کردن و عصبانی ساختن با اثر آینه‌ای. آینه واقعیت را بازتاب می‌سازد، اما ابزار کاملی برای فریفتن نیز هست. وقتی دشمنانتان بازتاب می‌دهید و دقیقاً مانند آنها عمل می‌کنید، آنها نمی‌توانند راهبرد شما را تشخیص دهند. اثر آینه‌ای آنها را به مسخره می‌گیرد و باعث می‌شود واکنش تندی از خودشان نشان دهند. با گرفتن آینه در برابر روان آنها، با توهم باور داشتن ارزش‌هایشان آنها را فریب می‌دهید. با گرفتن آینه در برابر اعمالشان به آنها درسی می‌آموزید. افراد اندکی می‌توانند در برابر اثر آینه‌ای مقاومت کنند. قانون شماره 45: ضرورت دگرگونی را تبلیغ کنید، اما هرگز یکباره به اصلاحات زیاد نپردازید. به طور کلی همه از لزوم اصلاحات آگاهند، اما در سطح روزمرگی بشر موجودی عادت خوست. نوآوری زیاد آسیب‌زاست و منجر به شورش خواهد شد. اگر شما تازه به قدرت رسیده اید یا به عنوان فردی خارج از این موقعیت تلاش می کنید تا پایه‌ای برای قدرت بسازید، به روش اجرای کارهای پیشین به صورت نمایشی احترام بگذارید. اگر دگرگونی لازم است، آن را به عنوان پیشرفت ملایمی برای گذشته مطرح کنید. قانون شماره 46: هرگز بسیار کامل به نظر نرسید. از دیگران بهتر به نظر رسیدن همیشه خطرناک است، اما خطرناکتر از همه ظاهر شدن بدون خطا و نقطه ضعف است. حسادت دشمنانی بی صدا می آفریند.
حسادت دشمنانی بی صدا می آفریند. نشان دادن نقص‌های گاه و بیگاه و پذیرش ایرادهای بی ضرر کاری هوشمندانه است، زیرا باعث منحرف ساختن حسودان شده و شما را موجودی قابل دسترس با ویژگی‌های عادی انسانی نشان می‌دهد. تنها خدایان و مرده‌ها می‌توانند کامل و مصون از تعرض به نظر برسند. قانون شماره 47: از هدفی که برای خود در نظر گرفته اید پیشتر نروید. نقطه توقف در پیروزی را بیاموزید. لحظه پیروزی به طور معمول لحظه خطرناکی است. در گرمای پیروزی فرد خودپسند و بیش از اندازه مطمئن می‌تواند شما را پیشتر از هدفی که برای خود در نظر گرفته اید بکشاند و با پیشروی زیاد دشمنانی برای خود می‌سازید که قادر به شکست دادنشان نخواهید بود. نگذارید موفقیت شما را سرمست کند. جایگزینی برای راهبرد و برنامه‌ای دقیق وجود ندارد. هدفی در نظر بگیرید و وقتی به آن رسیدید متوقف شوید. قانون شماره 48: مبهم و بیشکل بمانید. با داشتن یک شکل و طرحی مشخص خود را در برابر حمله قرار می دهید. به جای داشتن شکلی که دشمنانتان بتوانند آن را به چنگ آورند، انعطاف پذیر و در حال حرکت باشید. این حقیقت را بپذیرید که چیزی قطعی نیست و هیچ قانونی حتمی نیست. بهترین روش محافظت از خود جاری و بیشکل بودن مانند آب است. هرگز بر ثبات و حکم همیشگی مطمئن نباشید. همه چیز در حال دگرگونی است. خب دوستای عزیزم، رسیدیم به پایان این قوانین قدرت. امیدوارم که شما هم لذت برده باشید. اگر ویدیو رو دوست داشتید خوشحال میشم لایک کنید و از کانال حمایت کنید. اگر عضو کانال نشدید میتونید دکمه مشترک شدن یا سابسکرایب رو بزنید و اگر نوتیفیکیشن هم فعال کنید، زنگوله بغلش رو، هر وقت ما کتابی جدیدی داشته باشیم و ویدیوی جدید میتونید مطلع شین و بیان که با هم دیگه لذتش رو ببریم. این کتاب مفید رو به صورت خلاصه داشتیم و در ویدیوهای بعدی به تفصیل به همه این قوانینی که بهش اشاره شد میپردازیم. خیلی داستانها و موارد حقیقی و عالی رو بیان میکنه که خیلی میتونه مفید باشه و قابل استفاده برای همه ما. پس اگر دوست دارید تفسیرش رو داشته باشید حتما ویدیوهای بعدی رو دنبال کنید که بتونیم تفسیر این قوانین رو با توضیح اینکه چرا این قوانین رو سرتیتر قرار داده و چرا لازمه که ما در زندگیمون به کار ببریم رو به طور کامل با مثال برامون توضیح میده. مثل همیشه تشکر میکنم از همراهی شما و موفق باشید. خدا نگهدار.